جوانان امروز به زنا کردن تیارند ولی به ازدواج کردن و زندگی حلال داشتن تیار نیستند. با گمان این که وقتی زن گرفتم از کجا او را میخورانم و میپوشانم، ازدواج را به تأخیر میاندازند و دیر زن میگیرند. وقتی به آنها بگویم که ازدواج کن یا چرا ازدواج نمیکنی، میگویند ایمان 1-2 سال دیگر آزاد گردم. گویا وقتی زن میگیرد زندانی میشود و در بند میافتد. نعوذ بالله. واقعا همت جوانان امروز به درجه پست شده است که تیار نیستند نان و نفقه یک زن را به عهده بگیرند و زندگی حلال داشته باشند. فراموش کردند که خداوند رزق دهنده است. یکی از بزرگان تابعین ابراهیم نخعی رحمه الله می فرماید ازدواج کن، زیرا خداوندی که زن را در خانه پدرش رزق میداد، در خانه تو هم خداوند او را همراه تو رزق می دهد. حتما این نوار را به جوانان بیزن برسانید و در اجر و ثواب آن شریک شوید.